با حرص دستمو از دست ابراهیم کشیدم و خم شدم و پاکت رو برداشتم. بوی عطر ملایمی توی مشامم پیچید. یه شیشه عطر زنونه ته پاکت بود که شکسته شده بود و بوش همه جا پیچیده بود. ابراهیم با حرص گفت اینو کی واسط خریده؟ همون مردی که آره باهاش سر و سری داری؟ دیشب که خوب خودتو بغلش انداختی. به خاطر تو با زنش دعوا شد. تو اینو از زندگی می‌خواستی نایمه؟ خراب شدن رو زندگی یکی دیگه. حرفاش خیلی واسم سنگین بود و حسابی حرصم گرفته بود. اون رفته بود واسه زن جدیدش ویرونه خریده بود و حالا من بابتش داشتم بازخواست می‌شدم. بعد اون همه وقت بی زبون بودن و سکوت کردن خوب فهمیده بودم باید یه جاهای شرم و خجالت رو بذارم کنار و جواب یه عده رو بدم تا خیال نکنن میتونم بزنن تو سرم و صدام در نیاد. انگار تو همون چند روز یهو از این رو به اون رو شده بودم. شاید واسه خاطر این بود که زندگی که فکر میکردم بده روی از خودش نشون داده بود 1000 بار بدتر از اون چه که فکرشو میکردم و فهمیده بودم تو این دنیا باید گرد باشی. باید حرفتو بزنی تا بتونی زندگی کنی، تا به حقت برسی. واسه همین گفتم به تو چه؟ هان، به تو چه ربطی داره؟ اصلا تو چی کاره منی؟ تو مگه زن نداری؟ مگه واسه زنت نرفتی بیارونه بخری؟ اینجا چی کار میکنی؟ برو به زنت برس. برو یه وقت بیارونش دیر نشه. اصلا نعیم خره کیه؟ به درکه به من قول دادی برم میکردونی. اما به جای اومدن دنبال من راه افتادی واسه خاطر دختری که شکمش از داداشت بالا اومده بیارونه میخری. ابراهیم عصبانی بود. جوری که رگ گردنش بیرون زده بود. منو چسبون به دیوار. دستشو فشار داد روی شونم و اصلای دندونای کلید شدش قرید. منو دور نزن نعیمه. من همون ابراهیمیم که جلوی ننه و آقا ایستادم و به بهای ناراحت کردن مادرم تو رو عقد کردم. من هنوزم اونقدر میخوامت که به خاطر جلوی همه وایسم. با جسارت گفتم بعدم لابد واسه خاطر من گنده برادر تو گردن گرفتی. واسه خاطر من بود یه چشمت به خونه و زندگیشون افتاد و وادادی. فکر کردی من خرم؟ چون حرف نمیزنم یعنی زبون ندارم، یعنی هیچ حالیم نیست. چشماشو ریز کرد و گفت تو چی نعیمه؟ قبل از رفتن یکی دیگه بودی، الان زبون باز کردی، تلخ حرف میزنی. خیال کردی من نمیدونم چشم دنبال اون مرتی که است؟ الحق که تو هم لنگه مادرتی. اینو گفت و هلم داد سمت دیوار و ازم فاصله گرفت. خیره نگاش کردم. انقدر خیره تا خودش شرمنده شد و سرشو پایین انداخت. اش تو چشمام حلقه زده بود. اما این مرد لیاقت اشکای منو نداشت. مردی که انقدر سریع منو فراموش کرده بود. انقدر سریع یادش رفته بود که از نظرش من پاکترین دختر دنیا بودم و حالا داشت اینجوری به هم تهمت میزد و به زن جدید و سوریش خوشخدمتی میکرد. ارزش یه قطره اشک ریختن منو نداشت. آهی کشیدم و با قلبی شکسته خم شدم و پاکتو برداشتم و پناه بردم به اتاقک کوچیک و تاریکم. ابراهیم با حرفش بدجور قلبمو شکسته بود. از غصه داشتم میترکیدم. ابراهیم چقدر زود روی واقعی خودشو به هم نشون داده بود. چقدر زود تمام اون عشق و علاقه‌ای که به هم ابراز میکرد دود شده بود و رفته بود هوا. آدم اگر واقعا کسی رو بشناسه، اگر واقعا عاشق کسی باشه و ایمان داشته باشه که طرف مقابلش پاک و نجیبه، هرگز یه شبه اینجور تهمتی نثارش نمیکنه. اونقدر حالم بد بود که مدام زیر لب میگفتم اونم یکی لنگه ننش. زیر دست همچین زنی مگه میشه مرد وفادار و مهربونی تربیت بشه؟ بعد از اینکه کمی با خودم حرف زدم و آرومتر شدم، با غصه نشستم و پاکتو باز کردم. یه دست لباس خونگی، یه دست کت و دامن قشنگ زرشکی رنگ، یه کفش مشکی پاشنه‌دار، یه عطر، یه چارقد کرم رنگ ساتن. همه چیز به حدی قشنگ بود که دلم میخواست همون لحظه بپوشم. شیشه شکسته عطر رو گذاشتم بین لباسا و پاکت غرق از عطر رو توی صندوقچه کوچیکم گذاشتم تا وسایلم بوی خوش عطر رو به خودش بگیره. خودم هم گوشه‌ای نشستم و زانوهامو تو شکمم جمع کردم و خیره شدم به یه نقطه. داشتم به 1000 چیزی که هرگز فکر نمی‌کردم بهشون فکر کنم فکر می‌کردم. به پیشنهاد پدر شهباز و آتنا، به حرفای عموشون. 1 ساعت بعد وقت نهار بود که ضربه‌ای به در اتاقم خورد. کل اون 1 ساعت گوشه‌ای نشسته بودم و غرق در فکر بودم. هر لحظه تصمیمی گرفتم و لحظه‌ای بعد تصمیمم رو عوض می‌کردم. ابراهیم پشت در بود. پشیمون با سری پایین و چهره‌ای به ظاهر نادم. پاشو بیا نهار نعیمه. با طعنه گفتم یه وقت زنت ناراحت نشه اومدی دنبال من. با صدای آرومی جوابم رو داد. اون دختر زن من نیست.
اینو تو بهتر از هر کسی میدونی. بین ما فقط یه محرمیت ساده است واسه گذشتن از این شرایط نکبتبار. پوزخندی زدم و گفتم واسه همین رفتی واسش میوه خریدی؟ واسه خاطر یه محرمیت ساده خیلی داره مایه میذاری آقا ابراهیم. به حالت اعتراضی گفت چرا همه چیو با هم قاطی میکنی نعیمه؟ اون دختر بیچاره آبستنه. دست بر قضا بچه برادر احمق من تو شکمشه. اسد امروز برنگرده، حتی اگر تا تولد بچه هم برنگرده، بالاخره یه روز پیداش میشه. اینا رو گفت و در اتاق بست و اومد کنارم نشست و بازومو با ملایمت گرفت. تقلا کردم تا ازش فاصله بگیرم، اما اجازه نداد. بغلم که کرد انگار یهو بدنم سست شد. موهامو بوسید و زیر گوشم نجوا کرد. خرابش نکن قربونت برم. زمین و زمان دست به دست هم دادن تا گند بزنن به عشق بین ما. تو نکن. تو طرف من باش. حتی اگر خطایی کردم به خاطر عشقی که بینمون هست، طرف من باش نعیمه جان. و انقدر زیر گوشم حرفای عاشقونه زد و عذرخواهی کرد که نعیمه ایستاده رو خر کرد و دلمو به دست آورد. اصلا آدمی انگار وقتی دلش با کسی باشه عقلشو هم وادار میکنه باهاش همراهی کنه. مدام با خودم میگفتم ابراهیم عاشق منه. به قول خودش محاله دختر آفتاب مهتاب ندیده عین من رو کنار بذاره و با زنی زندگی کنه که معلوم نیست بچه‌ای توی شکمش هست کیه. میگفت دختری که با سجل سفید شکمش بالا اومده تکلیفش روشنه. منم باید خیلی احمق باشم که چشم ببندم رو عشق ناب و پاک تو و دل ببندم به دل همچین دختری. سفره ناهار رو دخترها انداخته بودن و زنمو به عادت همیشه قابلمه برنج و خورش رو برده بود سر سفره و همونجا کنار سفره داشت میکشید. وقتی من و ابراهیم رو دست و دست هم دید چهره در هم کشید و با چشم و ابرو اشاره‌ای به آتنا کرد و تشری به ابراهیم زد. ابراهیم اما بی خیال شونه‌ای بالا انداخت و منو نشون کنار خودش. درست روبروی آتنا. دخترک مغموم سرشو پایین انداخته بود و داشت ریز ریز از ترشی مخلوطای زنمو میخورد. زنمو هم حرسشو سر قابلمه و ظرفاش خالی میکرد. باورم نمیشد ترجیح میداد به جای من آتنا کنار ابراهیم باشه. نفرت این زن به من عجیب بود و انگار اصلا تمومی نداشت. سینه روحی بزرگی رو که توش برنج کشیده بود رو جلوی ابراهیم گذاشت و گفت واسه آتنا هم بکش. ابراهیم اما از سر لج زنمو اول واسه من غذا کشید. صدای نفسای عمیق و کلافه زنمو رو میشنیدم. مدام زیر لب قرولند میکرد. ابراهیم کلافه از قرقراش مچ دست منو گرفت و گفت نه اگه میخوای هی قر بزنی من و زنم بریم تو حیاط نهار بخوریم. زنمو کلافه جیغ کشید و گفت زن تو این دختر است که ساکت نشسته داره با بغض غذاشو میخوره. تو چطور مردی هستی ابراهیم؟ این زن آبستنه. حالشو نمیبینی؟ باورم نمیشد این حرفا رو از زبون زنمو میشنوم. این دختری که الان میگفت با بغض نشسته و آبستنه همون دختری بود که تا چند روز پیش 1000 جور فحش و تهمت نثارش میکرد و حاضر بود بچه‌هاشو تا آخر عمر نبینه اما اینطور دختری زنشون نشه. سیر چشمی نگاهی با آتنا انداختم. صورتش قرمز شده بود و تون تون نفس میکشید و هیچ شباهتی به اون دختری که میگفت من کاری به زندگی تو و ابراهیم ندارم نداشت. این دختر انگار میخواست با من بجنگه و خدا میدونست تو این جنگ نابرابر من تنها حامی که داشتم ابراهیم و عشقی بود که ازش دم میزد. ابراهیم با حرص گفت این دختر زن من نیست ننه. هرچی بوده یه قرارداد سوری بوده واسه پوشوندن گند گل پسرت. ننه به خدا قسم بخوای پاپیچ من بشی دست نعیمه رو میگیرم و جوری گم و گور میشم انگار اصلا ابراهیمی وجود نداشته. اون وقت ببینم با ایل و تبار این دختر میخواید چیکار کنید. شونه های آتنا لرزید و اشک کل صورتش رو خیس کرد. دلم براش سوخت. نه اصلا دلم واسه دختری که تو رفاه آسایش بزرگ شده بود و اینقدر راحت خودش رو به اسد عرضه کرده بود نمیسوخت. با خودم گفتم من اگر جای این دختر بودم با حمایت برادر و پدرم درسمو میخوندم و واسه خودم کسی میشدم. اما آتنا انتخاب کرده بود تا به جای اتاق بزرگ خودشو خوابیدن رو اون تخت مجلل تو اتاق کنار دخترها بخوابه و به قول خودش نون با منت بخوره. با تشر عمو همه ساکت شدن. زنمو آشکارا هرس میخورد و واسه دق دادن من مدام ظرف غذای آتنا رو پر میکرد. منم هرچند اشتها نداشتم اما با اصرار ابراهیم مشغول خوردن شدم. چند روزی از برگشتنم گذشته بود. ابراهیم میرفت سر کار و
میگفت تا نتیجه دانشگاه نیومده میخوام کمی پول پس انداز کنم. آتنا هم کنج اون خونه داشت. روزای سخت و آبستن بودنش رو میگذروند و برخلاف تصورم زنمو حسابی بهش خوشخدمتی میکرد. ناهید میگفت روز اول آتنا زنمو رو صدا زده و نیم ساعتی تو اتاق با هم تنهایی حرف زدن. بعدش هم صورت زنمو از گریه سرخ شده بوده، هم آتنا به حقیق افتاده بوده. در نهایت هم زنمو خیلی راحت آتنا رو به عنوان عروسش قبول کرده بود و البته آتنا هم دیگه اون دختره که به قول ناهید وقیح سری قبل نبود. سازش میکرد با همه و سعی میکرد دل همه رو به دست بیاره. دل همه الا من. حتی به صورت منم نگاه نمیکرد. انگار من اصلا تو اون خونه وجود نداشتم. یادم اون روز ظهر بعد از نهار وقتی همه واسه استراحت به اتاقای خودشون پناه برده بودن، با صدای گریه آرومی که از مطبخ به گوش میرسید یواشکی به سمت اونجا رفتم. خوب که دقت کردم صدای گریه ناهید بود. داشت با زنمو حرف میزد. تو میگی چی کار کنم ننه؟ به خدا عین چی پشیمونم. ولی پشیمونی واسه من آبرو میشه. جواد چند روز قبل صد راهم شد. میگه اگه پاپیچم بشید آبروتو تو کل ده میبرم. جوری که پیرترین آدم این ده هم رغبت نکنه بیاد خواستگاریت. تو رو خدا ننه. تو یه کاری کن واسم. دارم دق میکنم. زنمو با هرس گفت همون روز اول اشتباه کردیم این دختره رو فرستادیم با برادر آتنا بره. باید تو رو جاش میفرستادم. نمیدونم چرا تو اون بلبشو عقلم درست کار نکرد. بعد از اینکه اونا میبردنت میتونستم بگم دخترمو انگشتنمای خاص و عام کردید. حالا هم باید عقدش کنید. تهش برادر مجبور میشد عقدت کنه. ناهید با گریه گفت یعنی میرفتم زن دوم میشدم ننه؟ نه پس خانم. دستور میدادی زن اولشو طلاق بده و توی آفتاب مهتاب ندیده رو عقد کنه. چی با خودت فکر کردی ناهید؟ فکر کردی شاهزاده سوار بر اسب سفید میاد خواستگارید؟ تو این ده کوچیک کافیه اسمت بیفته سر زبونا. اون وقت بیچاره میشی. سیاه بخت میشی. باید انقدر خونه ی آقات بشینی تا موهات رنگ دندونات بشن. این مردا که گندشو گردن نگرفت. مجبور میشم دوره بیفتم این ده و اون ده، بگردم دنبال یه بی پدری که بیاد عقدت کنه. ناهید با غصه گفت دیدی برادر آتنا چطور پشتش بود ننه؟ چطور خانواده‌اش زمین و زمانو به هم دوختن تا آبروی رفته دخترشونو بخرن؟ صدای ضربه‌ای به گوشم رسید. پشت بندش صدای حقیق ناهید و صدای پرهرس زنمو. لابا توی احمقم انتظار داری داداشت غیرتشو ببوسه و بذاره کنار و دوره بیفته واسه تو دنبال شوهر. احمق. اون مرد اگر اومد اینجا و ابراهیمو مجبور کرد تا سر سفره عقد بشینه، پشتش گرم بود. به عموی ارتشیش و ثروت پدرش. تو پشتت به چی گرم باشه؟ به ثروت نداشته ی آقات یا غیرت نداشته ی داداش فراریت؟ گریه ناهید شدت گرفت. پس میگی من چیکار کنم ننه؟ چه خاکی به سرم بریزم؟ زنمو کمی سکوت کرد و انگار داشت فکر میکرد که بعد از دقایقی گفت این پسره بود. اسمش چی بود؟ هان. شهباز. زنش انگار بچهش نمیشه. جوری که من فهمیدم رابطش با زنش زیاد خوب نیست. این دختر آتنا میگفت از همون اولم شهباز به اجبار عموش این دختره رو عقدش کرده. الانم که بچهش نمیشه. اگر بتونیم این ابراهیم احمق رو مجبور کنیم تا با آتنا زندگی کنه، حتی بعد از تولد بچهش خودم تو گوش آتنا میندازم که تو رو به داداشش پیشنهاد بده. اصلا میگم یه دختر ازتون گرفتیم، باید یه دختر ازمون بگیرید. تو یکم صبر کن تا من بتونم با این دختره رابطمو بهتر کنم. یکم من با این داداش احمقت حرف بزنم، بلکه دل بکنه از این دختره یه هیچی نداره و به خاطر آینده خودشم شده آتنا رو به عنوان زنش قبول کنه. ناهید نگران گفت اما ننه، اگه یه روزی حسد برگرده چی؟ زنمو ساکت شد و بعد با صدایی که به سختی به گوش می رسید گفت اسد هیچ وقت بر نمیگرده. یهو صدایی شنیدم و از ترس دیده شدنم سری برگشتم تو اتاقم و نموندم ببینم زنمو چرا میگه هیچ وقت بر نمیگرده. قلبم اما تون تون میزد و تمام تنم عرق سرد نشسته بود. کلافه دور خودم میچرخیدم. نقشه هایی که تو سر زنمو بود ترس به جونم مینداخت. به هول و ولو افتاده بودم. حس میکردم اگر بشینم و دست رو دست بذارم زندگیم از دستم میره. فردای اون روز به محض اینکه فهمیدم آتنا میخواد بره گرمابه، سریع اجازه‌مو از ابراهیم گرفتم تا همراهیش کنم. هرچند زنمو هزار تا حرفارم کرده بود، اما من کم کم داشتم یاد میگرفتم چطور باهاش رفتار کنم. گاهی بی محلی و گاهی عین خودش جواب میدادم تا بدون من اگر تا اون روز جوابش رو نمیدادم
از سر احترام بوده، نه از سر بلد نبودن و بی‌زبونی. میخواستم با آتنا حرف بزنم. تنها میخواستم بدونم این دختر میخواد تو نقشه های زنمو دخیل بشه و ابراهیمو به سمت خودش بکشونه، یا حرفش هنوز همون حرف روز عقده که گفتین ازدواج فقط یه قرار داده. لباس برداشتم و همراهش از خونه بیرون زدیم. ابراهیم کمی جلوتر از ما بود و قرار بود راه گرماور رو نشون ما بده. سر ظهر داشتیم میرفتیم که خلوت باشه و کسی ما رو بابت دختری که شکمش بالا اومده بود سوال جواب نکنه. هرچه از صدقه سر داد و هوارای آدمای شهباز آبروی ما تو ده رفته بود و کمتر کسی بود که در مورد این ماجراها داستان سرایی نکرده باشه. اما بازم زنمو میگفت نمیخوام کسی آتنا رو سوال جواب کنه و داستان جدیدی واسمون بسازه. از شانس ما کسی تو گرمابه نبود. فقط زن جوونی اونجا بود که انگار مسئول اونجا بود. آتنا داشت موهاشو نمیزد. وقتی هر زده کنارش نشستم و گفتم میگم آتنا، انگار نظرت عوض شده. حواست هست چطور به ابراهیم نگاه میکنی و سعی میکنی بهش نزدیک بشی؟ نگاه تندی به هم انداخت. رنگ عوض کرده بود این دختر و با لحن بدی گفت واسه نزدیک شدن به شوهرم باید به تو جواب پس بدم. با این حرفش انگار یه چیزی تو وجودم یهو فرو ریخت. تا اون روز فکر نمی کردم آتنا اصلا ابراهیمو در حد شوهر قبول داشته باشه. ابراهیم فقط 1 سال ازش بزرگتر بود. سعی کردم خودمو نبازم و گفتم اما روز عقد حرف دیگه ای می زدی. قول دیگه ای دادی. یادت رفته؟ پشت چشمی نازو کرد و گفت اون موقع نه من ابراهیمو میشناختم نه آقام حرف آخرشو به هم زده بود. الان ماجرا اما فرق میکنه. این بچه پدرش هر کی باشه تهش مادرش منم. دل منم راضی نمیشه بچه‌مو اینجا رها کنم و برم پی زندگی. با عذاب وجدان بعدش چطور کنار بیام؟ از طرفی آقام گفته دیگه جایی تو خونش ندارم. به اینجا یه حرفش که رسید یهو بغض کرد. موهاشو ریخت جلوی صورتش تا به بهونه شونه کردنش من گریه‌هاش رو نبینم. چی کار باید میکردم نعیمه؟ وقتی نه جای خونه آقام دارم نه دل کندن از بچه‌ای که از همین الان عاشقشم. ابراهیم هم مرد بدی نیست، مهربونه، با محبت و دلسوزه. همون نصف روزی که تو نبودی عین پروانه دور من میچرخید. منتها تو اومدی و گند زدی به همه چی. 2 روز دیرتر اومده بودی ابراهیم کلا فراموشت میکرد و دل میبست من و این بچه. در حالی که از شنیدن حرفاش حالم بد شده بود تلخ گفتم به بچه‌ای که معلوم نیست پدرش کیه. ابراهیمو چی فرض کردی آتنا؟ فکر کردی اینقدر احمقه؟ فکر کردی منو ول میکنه و با تو زندگی میکنه؟ با زنی که با برادرش بوده؟ خیلی حق به جانب نگاه تندی به هم انداخت و گفت اوهو، پیاده شو با هم بریم. تو چی داری در برابر من دختر؟ یه دختر بی زبون و کتک خور که سالهاست کنج اون خونه داری تحقیر میشی و هیچی نمیگی. دختری که یه کلفتی کردی. فکر کردی ابراهیم چرا مثلا عاشقت شده؟ از سر دلسوزی و دلرحمی بوده بیچاره. من هم از تو قشنگترم، هم سر و زبون دارترم. خانواده‌ای دارم که هر کسی آرزو داره دامادش بشه. اینم تو اون گوشت فرو کن. مردا اول عاشق یه دختر مظلوم و تو سری خور میشن. اینجوری حس قدرتشون رو به رخ میکشن. اما در نهایت یه زن قوی میخوان. زنی که جلوی مشکلات زندگی بتونه قد علم کنه. یه زن باسواد که بتونه بچه‌های خوبی تربیت کنه. زنی که بتونه 2 کلمه باهاش حرف بزنه. من هر چیزی رو که تو نداری دارم. خیلی هم خوبشو دارم. قبل از عقد احمق بودم. خیال میکردم ابراهیمم یکی لنگه اون داداش احمق و بی‌غیرتشه. اما الان فهمیدم اشتباه میکردم. ابراهیم تو منی 2000 با داداشش فرق میکنه. منم نمیخوام زندگی ما از دست بدم. تهش تو یه زن موقت هستی که مهلت محرمیتت هم داره تموم میشه. شک نکن بعد از تموم شدن مهلتت من یکی اجازه نمیدم ابراهیم تمدیدش کنه. حالا تو هر کاری دلت میخواد برو انجام بده. راه باز، جاده دراز. تموم تنم یخ کرده بود از جدیت آتنا. از این همه وقاحت و سنگدلی. راست میگفتم من چی داشتم در برابر ابراهیم؟ منی که حتی بلد نبودم یه جمله رو از روی کاغذ بخونم چه حرف مشترکی با ابراهیمی داشتم که میخواست طبیب بشه. منی که ساده و بی‌زبون بودم چطور میتونستم در برابر اشوه‌های این دختر بایستم و ابراهیمو بکشونم سمت خودم؟ آتنا که فهمیده بود حال روز خوبی ندارم ادامه داد منو نگاه نعیمه. ابراهیم عاشق تو نیست. اینو لااقل قبول کن. اون فقط دلش به حالت سوخته. از من میشنوی خودتو بازیچش نکن. امروز نه فردا قطعاً تو رو پس میزنه. اون وقت تو میمونی و یه قلب شکسته و
زندگی که رو به تباهی رفته. از من میشنوی همین الان به پیشنهاد پدرم گوش کن. برو پیش مادرت که آقام 1 به 2 نشده میتونه پیداش کنه. یه زندگی جدید رو شروع کن. شک ندارم خوشبخت‌تر از الان میشی. ضعیف شده بودم. خورد شده بودم. اصلا ذلیل شده بودم. حس می‌کردم توی نبرد نابرابر قبل از شروع نبرد بازنده اعلام شدم. نفهمیدم چطور خودم رو شستم و جلوتر از آتنا از گرمابه بیرون زدم. گرمابه‌ای که یه روز آرزوم بود پام بهش برسه. و حالا وقتی واردش شده بودم که بدترین حرفای عمرم رو شنیده بودم. ابراهیم با فاصله از گرمابه ایستاده بود و سرش رو پایین انداخته بود و با نوک کفشش روی خاک چیزی می‌کشید. با غصه قدمی به عقب برداشتم. صدایی تو سرم میگفت این مرد دیگه مال تو نیست. ابراهیم اما تا منادی لبخند روی صورتش نشست. صورت غرق اشک و چشمای قرمز شدم باعث شد اما لبخند روی لبش بماسه. نعیمه، طوری شد کسی چیزی بهت گفته؟ نمیتونستم حرف بزنم. اگر زبون باز میکردم از زور حقه خفه میشدم. ابراهیم بی توجه به مردی که داشت از اونجا میگذشت و با کنجکاوی داشت نگامون میکرد بخشم از دستم گرفت و منو کشون سمت خودش و گفت نعیمه جانم، چرا گریه میکنی؟ لبمو گاز گرفتم تا جلوی گریه کردنم رو بگیرم که گفت این دختر حرفی زده؟ چیزی بهت گفته؟ ببینم صورتتو. خواست سرمو بالا بگیره که صدای پر اشوه آتنا به گوشم رسید. ابراهیم جان، این بغچه سنگینه، واسم میاریش؟ به سمتش برگشتم. گونه‌هاش گل انداخته بود و روز به روز قشنگتر میشد. زنمو میگفت حتما بچهش پسره. میگفت پسر مادر رو قشنگ و سر حال میکنه. عوضش دختر مادر رو از ریخ میندازه. آتنا هم انگار آب زیر پوست روشنش افتاده بود. چند روز قبلم مشاطه رو خبر کرده بودن. اومده بود ابروهاشو برداشته بود و صورتشو اصلاح کرده بود. خیلی هم خوب بلد بود بزک دوزک کنه. حتی همون لحظه که از گرمابه زده بود بیرون، سرمه به چش داشت و ماتیک به لباش مالیده بود. اینو منی که زن بودم خوب میفهمیدم. اما ابراهیم شاید متوجه نمیشد. چون آتنا ذاتاً زال و بور بود و ابراهیم هم با خودش فکر میکرد کل زیباییش ذاتیه. البته که زیبا بود. ولی خب بزک دوزک هم میکرد. ابراهیم با تردید به سمتش رفت. خم شد و بغشش رو از روی زمین برداشت. نگاه پیروزمندانه آتنا قلبمو برای بار 3 شکوند. پاتوند کردم و جلوتر ازشون رفتم. حس یه مزاحم رو داشتم. حس آشنا و تلخی که تو تمام اون سالها گریبانگیرم بود. حس مزاحمت. جنگ نابرابری بین من و آتنا شروع شده بود. جنگی که شروع نشده میدونستم بازندش منم. ابراهیم برای به دست آوردن دلم آخر شب دور از چشم همه اومده بود اتاقم. تازه کنارم نشسته بود و داشت با انگشتای دستم بازی میکرد که صدای هر زده زنمو به گوشم رسید. ابراهیم کجایی ننه؟ سراسیمه از جا بلند شد. منم سریع سر و وضعمو درست کردم و دنبالش رفتم تو حیاط که زنمو با حرص گفت این زن بار شیشه داره. ولش کردی به امون خدا رفتی ور دل اون دختره؟ ابراهیم کلافه و عصبی گفت چه خبرته ننه؟ فکر کردم حالا چی شده؟ یه جوری میگی بار شیشه داره انگار من شکمشو بالا آوردم. ننه انقدر سر به سر من نذارا. فکر کردی نمیفهمم هی تلاش میکنی این دختره رو بندازی جلوی چشم من؟ حرف آخر رو همون روز اول جلوی خودت بهش نزدم؟ نگفتم زن من اول و آخر نعیم است؟ بس که احمقی بچه. قدر نمیدونی. دختره با نصف ارثی که بهش میرسه همه ما رو میخره و آزاد میکنه. اینو میخوای ول کنی بچسبی به یه دختر بی سواد هیچی ندار؟ زنمو یه جوری میگفت بی سواد که انگار خودش خیلی با سواد بود یا انگار از یه خانواده ثروتمند و دارا بود که عمو اومده بود و گرفته بودتش. اما دروغ چرا؟ حقیقت رو میگفت و حقیقت عین مشتی بود که به صورتم میخورد و درد به جونم مینداخت. ابراهیم اما کوتاه نیومد و گفت این دختر اگر بی سواده با استوبانی شمایید ننه. اگر به قول شما هیچی نداره چون اموالش دست شماست. دهن منو وا نکن ننه. واسه چی این موقع شب را افتادی دنبال من؟ نمیتونم تو خونه خودم یه ذره آسایش داشته باشم؟ یعنی بعد از این همه سال سن اختیار این که کجا بخوابم و ندارم؟ زنم اما با غیظ گفت سنت درد داره. بیا بالا ببرش پیش طبیب. ابراهیم بی‌حوصله گفت خب آقا جون ببره. زن توه، محرم توه، آقات ببره. شرم نداری تو؟ درد زنونه داره. جلوی آقات روش نمیشه. ابراهیم همونطور که به سمت نشیمن میرفت گفت
این دختر اگر شرم و حیا داشت با یه بچه سر سفره عقد من نمیشست. اینو گفت و رفت و نشیمن. از حرص دلم میخواست جیغ بکشم. من در برابر اشوه‌های آتنا و قدرت زنمو و دلرحمی احمقانه ابراهیم که ازش سراغ داشتم هیچ برگ برنده‌ای نداشتم. اون شب ابراهیم جلوی چشمای ناباور و خیس از اشک من دستور کمر آتنا حلقه کرد و سوار ماشین مرد همسایش کرد. میگفت درد شدیده و ممکنه بلایی سر بچه و خودش بیاد. با این دلیل که این دختر امانته و اگر بلایی سرش بیاد برادرش و پدرش اینجا رو روی سرمون خراب میکنن، همراهش شد و رفت و منو با درد عمیقی که تو کل وجودم پیچیده بود تنها گذاشت. تا خود صبح خواب به چشمم نیومد. عین اسفند رو آتیش مدام میرفتم تو حیاط و برمیگشتم. از حرص اونقدر گوشت کنار ناخنامو کنده بودم که دستام زخم شده بود. یادم دمدمای سحر بود که یهو در خونه باز شد. سری در اتاقو باز کردم و از گوشه در سرک کشیدم ببینم ابراهیم اومده یا نه. که دیدم ابراهیم زیر بغل آتنا رو گرفته بود و به نظر نمی اومد بابت شرایطش ناراضی باشه. صدای پر اشوه آتنا به گوشم رسید. ببخشید ابراهیم جان، تو رو هم به درد سر انداختم. الان حتما نعیمه از دست من ناراحت شده، ولی وضعیت منو که دیدی، خیلی درد داشتم. ابراهیم جوابشو نداد، اما همین که زیر بازوشو گرفته بود و کمکش میکرد راه بره، واسه مچاله شدن قلب من کافی بود. برگشتم تو اتاق، در رو از پشت قفل کردم و حتی وقتی تقه آرومی به در خورد خودم رو به نشنیدن زدم. سعی کردم بخوابم، اما چه خوابی؟ مدام کابوس میدیدم و حس میکردم ابراهیمو از دست دادم. ناز و اشوه‌های آتنا تمومی نداشت. اگر ابراهیم تو نشیمن بود تا میخواست از جا بلند شه، مدام آه و ناله میکرد و ابراهیمم سری میرفت کمکش و من فقط با حسرت نگاش میکردم به دختری که بی‌پروا علاقش رو ابراز میکرد و تمام تلاشش رو میکرد تا توجه ابراهیم رو به خودش جلب کنه. الحق موفق شده بود. با کمک زنم و ناهید فهمیده بود ابراهیم چه غذا و میوه‌ای دوست داره. مدام جلوش خود شیرینی میکرد، واسش غذا میکشید، ظرف ترشی رو کنارش میذاشت و زنم و ناهیدم حسابی هواشو داشتن. این وسط من بودم که دلم خوش بود به علاقه ابراهیم و خیال میکردم با وجود علاقه‌ای که به من داره محال چشم بنده رو من و دل بسته آتنا بشه. یادم حدوداً 1 ماه از اومدن آتنا گذشته بود و هر چند رابطه من و ابراهیم کمتر شده بود، اما من ترجیح میدادم تا زمان وضع حمل آتنا صبر کنم و بعد واسه زندگیم تصمیم بگیرم. اون شب سر شام وقتی عمو زودتر از همیشه برای خواب به سمت پشت بوم رفت، آتنا کش و قوسی به بدنش داد و خودشو کشید سمت ابراهیم. زیر چشمی نگاهشون کردم. آتنا دست گذاشت رو دست ابراهیم اما یه دفعه دستشو عقب کشید و اخم می‌کرد. زنم اما تشری بهش زد. ولی آتنا بی اهمیت به عکس‌العمل ابراهیم لبخندی زد و با اشوه گفت: ابراهیم جان، من تازگی‌ها شبا خیلی پاهام میگیره. یهو تو خواب رگ پام میگیره. دخترها هم نمیتونن کمکم کنن. میدونی که سنگین شدم. درد پام که سراغم میاد وزنم انگار چند برابر میشه. ابراهیم کلافه گفت: خب من چی کار میتونم واسط بکنم؟ زیر چشمی نگاهی به زنم و انداختم. با چشم و ابرو اشاره‌ای به آتنا کرد، یعنی حرف تو بزن. آتنا لبخندی زد و گفت: میگم یعنی اگر ممکنه و اگر مشکلی نداره من شبا تو اتاق تو بخوابم. قندی که دو دستم گرفته بودم تا خیر سرم چاییمو باش بخورم از دستم افتاد رو زمین. با بغض سرمو بالا گرفتم. ابراهیم بدون اینکه نگاش کنه گفت: نمیشه. کنار دخترها بخوابی راحت‌تری. من شبا تا دیر وقت کتاب میخونم. عیبی نداره ابراهیم جان. من عادت دارم. تو روشنایی‌ام خوابم میبره. زنمو فشاری به پای من آورد که یعنی برو بیرون. اما مگه من میتونستم برم بیرون؟ اصلا چرا باید میرفتم؟ واسه همین سر جام نشستم و توجهی به زنمو نکردم که زنمو رو کرد به ابراهیم و با جدیت گفت: این دختر زنت ننه. این که گذشته چه اتفاقاتی افتاده دیگه مهم نیست. مهم الانه. تو در قبال این زن مسئولی. ابراهیم تلخ گفت: 1000 بار گفتم زن من نعیم است. اینو هم شما میدونی، هم روز اول خودم به این دختر گفتم. اش چکید روی گونم. با خودم گفتم وقتی همه پشت آتنا هستن فکر کردی ابراهیم تا کی دووم میاره؟ امشب نه چند شب دیگه که آتنا یه جا گیرش بیره و یکم گریه‌زاری را بندازه قبول میکنه باهاش توی اتاق بخوابه. کم کم خوابیدن توی اتاق تبدیل میشه به خوابیدن روی تشک، سر گذاشتن روی بالش.
تبدیل شدم به یه زن و شوهر واقعی. اون وقت اونی که ضرر میکرد من بودم. اونی که به امید واهی منتظر تموم شدن مدت زمان آبستنی آتنا نشسته بود تا بلکه بعدشون راضی بشه بچه‌شو بذاره و ابراهیم هم طلاقش بده. من ساده لوح بودم. 3 روز بعد از اون ماجرا یه شب داشتم میرفتم اتاق ابراهیم که آتنا صدام زد. جوری با اشوه حرف میزد که منی که دختر بودم دلم میخواست اون فقط حرف بزنه و من گوش بدم. به سمتش برگشتم. پا رو پا انداخته بود و لم داده بود رو بالش و داشت کتاب میخوند. بدون اینکه سرش رو از روی کتاب بالا بیاره گفت: بی زحمت جای منو تو اتاق ابراهیم بنداز. انگار قلبم از حرکت ایستاد. با بهت و ناباوری نگاش کردم. وقتی دید مات موندم و هیچ حرکتی نمی کنم سرش رو بالا گرفت. چته نعیمه؟ چرا ماتت زده؟ با صدایی که سعی می کردم نلرزه گفتم: ابراهیم که گفت لازم نکرده بری. خندید و آینه کوچیکی که کنارش بود رو برداشت و مشغول نگاه کردن به صورتش شد و گفت: نظرش عوض شد. پیراهن یقه بازش رو کمی پایین کشید. پوست سفیدش تو چشم بود و هر چند آبستن بود اما جز یه شکم چیزی نداشت و اندامش کاملا متناسب بود. نفسم گرفت وقتی با شوق گفت: مگه میشه مردی منو ببینه و دلش نخواد کنارش باشم؟ تازه اگر اون مرد محرمم باشه که حالم داشت از این همه وقاحت و بی‌حیایی به هم میخورد. دندونامو به هم فشردم و گفتم: من نوکر شما نیستم. خودت جاتو ببر بنداز اونجا. بعدم با حرص برگشتم سمت اتاقم. حالم خیلی بد بود. اونقدر کفری بودم که همون موقع میتونستم یه بلایی سر آتنا و ابراهیم بیارم و خودمو از اون نکبتی که توش گرفتار شده بودم نجات بدم. همینطور قدم میزدم و منتظر بودم تا ابراهیم برگرده. وقتی در حیاط باز و بسته شد سری به سمت حیاط رفتم. ابراهیم از سر کار برگشته بود. قبل از اینکه به ابراهیم برسم صدای آتنا به گوشم رسید. خوش اومدی ابراهیم جان. شامو واسط گرم کنم؟ همیشه من براش شام رو گرم می‌کردم. چون دیرتر از عمو میومد شامشو می‌ذاشتم توی سینی و می‌بردم تو حیاط. زیر درخت گردو یه گیلی مینداختم و ابراهیمم همونجا غذاشو می‌خورد و کمی با هم حرف می‌زدیم. اما من نه بلد بودم درستکی بهش ابراز علاقه کنم، نه بلد بودم عین آتنا خودمو بهش بچسبونم و ابراهیم جانم صداش کنم. منو که با اون حال دید پاکتی که دستش بود و روی زمین گذاشت و به سمتم اومد. نگاهی نگران به هم انداخت و دستمو گرفت تو دستش. نعیمه جان، طوری شده؟ چرا گریه میکنی قربونت برم؟ دست خودم نبود. من یه دختر ضعیف و ناتوان بودم که حس میکردم دارم تنها مرد زندگیم رو از دست میدم. شک نداشتم اگر ابراهیم رو از دست میدادم دیگه هیچ وقت اون نعیمه سابق نمیشدم. واسه همین نالیدم. آتنا گفت جاشو تو اتاق تو بندازم. کلاف دستور کمرم انداخت. فرو رفتم تو بغل امنی که حس می‌کردم قراره به زودی از دستش بدم. دستی به کمرم کشید و زیر گوشم نجوا کرد: چرا هر چیزی رو انقدر بزرگ می‌کنی نعیمه جان؟ خب بیا تو اتاق بخوابه. من که کاری به کارش ندارم. تو واقعا فکر می‌کنی من انقدر بی اراده و چش شرونم که چش داشته باشم به دختری که با برادرم بوده؟ من هر کاری می‌کنم، هر جا در برابرش کوتاه میام، فقط به خاطر بچه‌ای توی شکمشه. دلم قرص شد. صدای پرحرص آتنا به گوشم رسید و کمی فاصله گرفتم از ابراهیم. ابراهیم جان، اون لباسه که گفتم واسم گرفتی؟ چشمم به پاکتی که دست ابراهیم بود و زمین گذاشته بود افتاد. آتنا دم در نشیمن بود و تلاش میکرد خودی نشون بده و البته که موفق شده بود. با گام‌هایی بلند و پر از ناز و اشوه به سمت حیاط اومد. تنه‌ای به من که مات و مبهوت مونده بودم زد و رفت سمت پاکت. برش داشت و از داخلش پیراهن سفید و کوتاهی بیرون کشید. لباس خواب بود. درسته نداشتم. اما دیگه میفهمیدم این چیه. قبلا پیش مادرم دیده بودم از این سبک لباسا. به محض دیدنش با شوق گفت: چقدر قشنگه. و جلوی چشمای غرق اشک من دست دور گردن ابراهیم انداخت و بوسه محکمی به صورتش زد. خیلی خوش سلیقه عزیزم. دست درد نکنه. اینو گفت و پشتش واسه من نازو کرد و پیراهنو برداشت و برگشت تو نشیمن. ابراهیمم بی حرف دستشو جای بوسه آتنا گذاشته بود و خیره به زمین نگاه میکرد. باورم نمیشد واسش لباس خریده باشه. اونم لباس خواب. دیگه نمیتونستم اونجا وایسم. رو گرفتم از ابراهیم. دیگه واسم مهم نبود غذا خورده یا نه. یا اصلا میخواد غذاشو گرم کنم یا نه. با خودم گفتم بذار همون آتنا بره واسش غذا گرم کنه. حمالیاشو من بکنم. خریداش واسه اون باشه. ابراهیم اما اومد دنبالم. با اعتراض صدام کرد. بازوم رو که گرفت به تلخی گفتم: چیه؟
چی میگی؟ لابد باز میخوای بگی این که واسش لباس گرفتی به خاطر بچه بوده. میخوای بگی وقتی بچهش به دنیا اومد متارکه میکنی. گوش من از این حرفا پره. تو هم برو به زن اصلیت برس. به من چی کار داری؟ اصلا من که داشتم کنج این خونه زندگیمو میکردم. چه میدونستم عشق و عاشقی چیه؟ تو اومدی منو هوایی کردی. با گریه دویدم تو اتاقم. ابراهیم دنبالم اومد. مشتی به در بسته کوبید و گفت نعیمه، تو قول دادی صبر کنی تا این روزا بگذرن. بابا این لباسو اصلا من نخریدم. یه آدرس من داد با یه کاغذ. رفتم کاغذو تحویل اون آدرس دادم. یه زن جوونی بود. اون لباسو داد بیارم واسش. من اصلا بازشم نکردم ببینم چیه. محلش ندادم. حتی اگر راست میگفت، همین که میخواست باهاش توی اتاق بخوابه، حال منو بد میکرد. اون شب تا نزدیکای صبح از فکر بودن آتنا با اون همه اشوه‌گری و فتنه‌گری تو اتاق ابراهیم حالم بد شده بود. فردای اون روز وقتی صبح زود ابراهیم زودتر از همیشه از خونه بیرون زد و آتنا با وقاحت به زنم و گفت نیاز به حمام داره، حس کردم قلبم از حرکت ایستاد. با خودم گفتم تموم شد نعیمه. همون شب اول ابراهیم واداد و این دختر صاحب زندگی شد که حقش نبود، که حق تو بود. زنم هم از سرش و خودش با آتنا رفت گرمابه. میگفت دیگه کم کم باید به همه بگیم این دختر عروس ماست. امید داشت بعد از تولد بچه ابراهیم با آتنا زندگی کنه. میگفت دلم راضی نمیشه یه بچه رو از مادرش جدا کنه. ابراهیم هم اون روز صبح خودش رو از من مخفی کرد و خیلی زودتر از همیشه وقتی من سرم گرم جمع کردن برگای حیات بود با سرعت از خونه بیرون زد. انگاروش نمیشد تو صورت من نگاه کنه. منم داشتم دل بریدن رو یاد میگرفتم. دل میکندم از مردی که نه حرفش حرف بود نه قولش قول. آتنا دیگه خدا رو بنده نبود. از کنار ناهید و نسترن تکون نمیخورد. مدام ستایشون در گوشه هم پچ پچ میکردن و ریز ریز میخندیدن. زنمو هم حسابی پشتشون بود. مدام میوه و گردو میذاشت جلوی آتنا و میگفت اینا رو بخور. آبستنی واسط خوبه. منم جیگرم کباب بود و زبونم کوتاه. هوا که تاریک شد و زنمو فهمید چیزی واسه شام درست نکردم. شاکی و دست به کمر اومد سر وقتم. نعیمه، شام چی شد پس؟ سعی کردم کمی جرأت و جسارت به خرج بدم و بهش بفهمونم اون نعیمه‌ای که نوکر بیجیر مواجبش بود مرده و بهتره دنبال یه نوکر دیگه باشه. واسه همین به سردی گفتم من شام نمیخورم. لب حوض نشسته بودم و با غصه خیره شده بودم به آب حوض که زنمو با هرس گفت کوفتم خوردی. مگه گفتم خودت بخور؟ نمیفهمی آتنا آبستنه؟ نمیشه گشنه بخوابه که. ما هم هستیم. بی‌حوصله از جا بلند شدم. دست خیسم رو با گوشه دامنم خوش کردم و همونطور که میرفتم سمت اتاقم گفتم هر کی شام میخواد خودش درست کنه. من که نوکرتون نیستم. دروغ چرا؟ تمام تنم میلرزید از این جسارت. اما لازم بود. حتی دیرم شده بود. زنم با خشم و عصبانیت به سمتم اومد و بازومو گرفت. چیه؟ هار شدی؟ دوباره ابراهیم برود خندی. زبونه دراز شده. انگار یادت رفته من کیم. اراده کنم با وسایلت پرتت میکنم تو کوچه. اون وقت که افتادی به التماس و تمنا نشونت میدم نافرمانی از من عواقبش چیه. پیه همه چیو به تنم مالیده بودم. اونقدر خسته و ناامید بودم که برام مهم نبود زنم و دیگه چه بلایی قراره سرم بیاره. واسه همین دستمو به ضرب از دستش کشیدم بیرون و گفتم هر کاری دلت میخواد بکن زنمو. واسم اصلا مهم نیست. اونقدر جدی و سرد این کلمات رو گفتم که زنمو باورش شد و دیگه سکوت کرد. منم با سرعت به سمت اتاقم رفتم و درش رو بستم. از عالم و آدم دلم گرفته بود و مرگ و آرزو می‌کردم. اتفاق اون شب اما باعث شد جسورتر بشم. فردای اون روز نه برای جارو کردن حیاط از اتاق بیرون زدم، نه برای فراهم کردن مقدمات صبونه. گفتم تهش پرتم می‌کنم بیرون دیگه. مگه یه سقف بالای سر چقدر ارزش داشت که به خاطرش اینقدر خودم رو خار و خفیف می‌کردم. همون اول صبح بود و 1 ساعتی به بیدار شدن اهل خونه مونده بود که در اتاقم زده شد. ابراهیم بود. نادم و پشیمون با نگاهی که دوخته بودش به زمین. بدون اینکه از سر جام بلند شم به سردی گفتم اینجا چی میخوای؟ زنت بفهمه ناراحت میشه. اون وقت واسه بچه‌تون بد میشه. به سردی گفت اون بچه من نیست. هرسی خندیدم و گفتم پس باید بهت افتخار کنم. چون پدر خیلی خوبی میشی. در قبال بچه‌ای که به قول خودت بچت نیست اینقدر مسئولیت پذیری. حالا حساب کن واقعا بچه خودت باشه. چی میخوای ابراهیم؟ باز اومدی با حرفات منو خر کنی؟ در بست و اومد نشست کنارم. مشخص بود دور از چشم زنم اومده چون میترسی دیده بشه.
و من داشتم به این فکر می‌کردم که اینطور مرد ترسویی واسه چیه منه؟ اصلا به چیه این مرد دلمو خوش کردم؟ ابراهیم خواست لمسم کنه که سری خودمو عقب کشیدم و گفتم اول دل تو یه دل کن آقا ابراهیم. نمیشه شب رو بری پیش آتنا جون تو، روز بیای منو خام خودت کنی. من بازیچه دست تو نیستم که یه روز بخوایم و یه روز پسم بزنی. با صدای ضعیفی گفت دل من یه دل است نعیمه. خودت هم خوب میدونی من از زندگیم چی میخوام. ما با هم حرف زدیم. قول و قرار گذاشتیم. میدونی که تحت هیچ شرایطی نمیخوام از دستت بدم. تلخ گفتم شب رو پیش زنت میمونی، روز واسه من از عشق و عاشقی میگی. بی توجه به تقلا کردنم محکم دستمو گرفت و کشیدم تو بغلش. نمیخواستم لمسم کنه. وقتی کمرمو نوازش میکرد و بوسه به صورتم میزد سست میشد تنم. و اگر بهم میگفت تا خود جهنم همراه هم بیا، نه نمیگفتم. واسه همین نمیخواستم برم تو بغلش. زیر گوشم گفت به جون خودت که عزیزترینی واسم، من حتی انگشتمم به اون زن نخورده. والا به خدا قسم من اون زن رو ناموس برادرم میدونم. اگر راضی شدم عقدی خونده بشه که حتی تو درست و غلطش هم شک و شبهه هست، فقط و فقط واسه خاطر خانواده این دختر بوده. چون میدونستم آدمایی نیستن که به این راحتی دست از سر ما بردارن. منم عین اسد نبودم که فرار کنم و عمری با ترس زندگی کنم. موهامو نوازش کرد. بلد بود چطور از شراحی وارد بشه تا دل منو به دست بیاره. نمیدونم. شایدم من خیلی راحت الوصول بودم. مدت محرمیتمون که تموم شد، کاری میکنیم تا مجبورشن تمدیدش کنن. اینو که گفت با تعجب نگاش کردم که همونطور که موهامو نوازش میکرد ادامه داد من دوست دارم نعیمه. تو این مدتی که با هم بودیم باید این دوست داشتن بهت ثابت شده باشه. اما بعد جای گیر افتادم. نه راه پس دارم نه راه پیش. میدونم آتنا میخواد منو بکشونه سمت خودش تا بعد از تولد بچهش بتونه اینجا بمونه و واسه بچهش مادری کنه. ولی من تو رو میخوام. واسه عطر تن تو میمیرم. حس کردم تو حال خودش نیست. واسه همین سری پسش زدم و گفتم ولم کن ابراهیم. برو اونور. ابراهیم اما با ملایمت گفت میدونی که دلم نمیخواد اشکی به چشمت بشینه. مطمئن باش کاری نمیکنم اذیت بشی. اما وقتی مال من بشی دیگه نمیتونن هیچ جوره ما رو از هم جدا کنن. مهلت محرمیت که تموم شد خودم به ننم میگم ما با هم بودیم. میگم زن و شوهریم. نعیمه جان ما هیچ کار خلاف شرعی نمیخوایم بکنیم. به یاد اشوه‌های آتنا افتادم. به یاد قولای شهباز، به یاد زندگی که تو رویاهام با ابراهیم ساخته بودم. این مرد تنها پناه و حامی من بود. تا قبل از اومدن آتنا به زندگیمون ما لحظات خوشی رو کنار هم داشتیم. تو تمام اون لحظات ابراهیم حتی یه بار پاشو از حدش فراتر نذاشته بود. با اینکه موقعیتش رو داشت با خودم گفتم شاید راست میگه. شاید تنها راه چاره همینه. اونم یکی عین تو. مگه تو تونستی جلوی خانواده آتنا رو بگیری که اون بتونه؟ صدایی تو سرم اما منو از این کار منع میکرد. اما احساسم بر قلبم غلبه کرده بود و این قلبی که تو سینم میتپید توان نگفتن به ابراهیمو نداشت. اونقدر زیر گوشم نجوای عاشقونه کرد و قول داد و خیالمو راحت کرد که دل دادم به دلش. سن و سال آنچنانی که نداشتم. مادر و خواهریم نداشتم که چیزی یادم داده باشن. و تو تموم عمرم حتی با یه پسر نامحرم حرفم نزده بودم. واسه همین حرفای ابراهیم خیلی زود روم تأثیر گذاشت. واسه همین خودمو بهش سپردم و با این جمله که ما به هم محرم هستیم دل خودمو خوش کردم. و زمانی به خودم اومدم که دیگه کار از کار گذشته بود. ترسیده خودمو کناری کشیدم و دو دستی به فرق سرم کوبیدم و گفتم خاک بر سر شدم. سنمو بفهمه زندم نمیذاره ابراهیم. ابراهیم تن و بدنی که اینه بید میلرزید رو سری بغل گرفت و گفت هیچ کسی نمیفهمه نعیمه. این فقط واسه خاطر این بود که مطمئن بشیم تهش مال همین که نتونن از هم جدامون کنن. بهت قول میدم نذارم کسی اذیتت کنه. خودم همه جوره کنارتم. نعیمه به خدا قسم 1000 بار بیشتر از قبل دوست دارم. همین که بهم اعتماد کردی قد دنیا واسم ارزش داره. نمیذارم اشکی به چشمت بشینه. به خدا تا آخر عمر نوکری تو میکنم. حرف میزد و موهامو نوازش میکرد و سرمو بوسه بارون کرده بود تا بتونه دل نعیمه احمقی که انگار چشماش تازه باز شده بود و فهمیده بود چه غلطی کرده رو به دست بیاره. ابراهیم سری بلند شد و از اتاق بیرون رفت. اما قبل از رفتن دست کرد از جیبش یه مشتاجی ریخت تو دستم و گفت اینا رو بخور میرم واسط کم عسل میارم. نعیمه جانم الهی قربونت برم. گریه چرا؟ ما محرم همیم. هیچ کار گناهی هم نکردیم.
فقط واسه تضمین آینده‌مونه. وقتی مطمئن شد تونسته کاری کنی که اون یه مشت آجیلو بخورم، سریع از اتاق بیرون زد. تا یه وقت زنمون نبینتش و دستمون واسش رو نشه. با رفتنش گریم شدت گرفت. رد محوی روی تشکم مونده بود که میترسیدم همون منو رسوا کنه. بی توجه به حال روز زارم، پارچه‌ای برداشتم و کمی خیسش کردم و سریع اون رد قرمزی روی تشکم رو پاک کردم و خدا رو شکر کردم که ملحفه اصلی رو ابراهیم با خودش برد تا یه گوشه گم و گورش کنه. پتویی روی تشکم کشیدم و با صورتی خیس از اشک دراز کشیدم. نمیدونستم آخر و عاقبت این کار عجولانه چیه. اصلا نمیدونستم ابراهیم واقعا به قولش عمل میکنه یا نه. موقعی که داشت از خونه بیرون میرفت با صدای بلندی زنمو رو صدا زد و گفت: ننه، امروز کاری به کار نعیمه نداشته باش. سرما خورده خوابیده. صدای زنمو رو نشنیدم که چی گفت، اما همین که صدای بستن در حیاط اومد، صدای پرخشمش به گوشم رسید. دختره یه هر جایی عین مادرشه. تحویل بگیر آقا جابر. همونطور که ننه این دختره داداش خدا بیامرز تو سحر و جادو کرد و جونش رو گرفت، این دخترم پا گذاشته جا پای مادر افریتش. معلوم نیست چه ناز و اشوه‌ای اومده که سر صبحی ابراهیم سفارشش رو کرده. دقایقی بعد هم مشتی به در اتاق کوبید و صداشو بلندتر کرد. هی، گم شو بیا بیرون، من دارم میرم خرید. بیا غذای ظهر رو بار بذار. با شیء ضعیفی گفتم، اما جون بلند شدن نداشتم. به لحاظ روحی به شدت به هم ریخته بودم و حالم اصلا خوب نبود و ترس و دلهره از آینده نامعلوم داشت منو از پا در می آورد. زانوهام رو توی شکمم جمع کردم و سعی کردم بخوابم. اشک کل صورتم رو خیس کرده بود و هنوز باورم نمیشد همچین اتفاقی واسم افتاده. 1 ساعت بعد در اتاق به سر باز شد. بدون اینکه از جا بلند شم، نگاهی با اعتنا که دست به کمر جلوی در ایستاده بود انداختم. اخماش حسابی تو هم بود و مشخص بود واسه جنگ و دعوا اومده. توی چشم به هم زدن خم شد و پتویی که روم بود و با حرص کنار زد. چه مرگته که ابراهیم دم رفتن سفارش تو کرد. از منم که سالم تری. پتو رو کشیدم سمت خودم و بی‌حوصله گفتم: برو بیرون از اتاقم. حوصله سوال جواب کردن تو رو ندارم. عصبانی تر شد و لگدی به پام زد و صداشو برد بالاتر. حق نداری اطراف ابراهیم باشی. میفهمی؟ زنش منم. من دیگه طاقت نیاوردم. با خشم و عصبانیت از جا بلند شدم و جلوش قدلم کردم. اصلا باورم نمیشد این دختر همون دختری باشه که قبل از عقدش خواسته بود دل منو به دست بیاره تا بدون رضایت من به عقد ابراهیم در نیاد. دندونامو به هم فشردم و گفتم: اونی که وارد زندگی ما شده تویی که عشق و حالت با یکی دیگه بوده و درد سرش رو به جون نامزد من انداختی. یه جوری رفتار نکن انگار من اومدم وسط زندگی تو. من هنوز اونقدر حقیر و بدبخت نشدم که خودمو بندازم وسط رابطه 2 نفر دیگه. حمله ور شد سمتم. دستشو دراز کرد و موهای کوتاهمو کشید و با نفرت گفت: زندت نمیذارم اگه یه بار دیگه به ابراهیم نزدیک بشی. بی اختیار برای دفاع از خودم دستی کوبیدم تخت سینه‌اش تا موهام رو رها کنه. اتاق کوچیک بود و ضربه من باعث شد آتنا محکم به دیوار بخوره. آخی از درد گفت و خودش رو روی زمین انداخت. انگار از خودش بود من بهش دست بزنم تا سری کلی بازی را بندازه. وگرنه ضربه من اونقدر هم محکم نبود که بخواد زمین بخوره. نشست روی زمین و شروع کرد به کلی بازی در آوردن. جیغ و دادی را انداخت دیدنی. ناله می کرد و ناهید و زنمو رو صدا می زد. منم با ترس و وحشت نگاش می کردم. ترس اینو داشتم که واقعا بلایی سرش آورده باشم. واسه همین با نگرانی گفتم: الکی رسوا بازی در نیار. من کاریت نداشتم. خودت از عمد افتادی زمین. زنم و ناهی سراسیمه وارد اتاق شدن. آتنا با دیدنشون زد زیر گریه. مادر جون، دلم درد میکنه. وای بچم، این دختر حالم داد. کوبیدم به دیوار. زنمو با چشمای گرد شده نگام کرد. با بغضی که راه گلومو بسته بود گفتم: خودش اول به من حمله کرد. من فقط خواستم از خودم دفاع کنم. با ضربه محکمی که زنمو به سرم زد، حرف تو دهنم ماسید. با کمک ناهی زیر بازوی آتنا رو گرفتن و از اتاق بیرونش بردن. زنمو اما قبل از خروجشون از اتاق با حرص برگشت سمتم و گفت: تار موی از سر این دختر و بچهش کم بشه خودم چالت میکنم. بعدم در رو بست و از پشت قفلش کرد. با گریه روی زمین نشستم.
دختری که روزی چشم دیدنشو نداشتن و بچهش رو از غیر میدونستن، اینجوری واسهشون یه شب عزیز شده بود. میدونستم البته درد زنمو چیه. میدونستم در واقعیت چشم دیدن آتنا رو نداره. حتی هنوزم شک داشت که بچه توی شکمش از پسر خودش باشه. چند باری هم از زبونش شنیده بودم که چون آتنا آبستنه، احتمال خیلی زیاد عقدش با ابراهیم در کل باطله. اما زنمو واسه خاطر ناهید و گندی که بالا آورده بود و آبرویی که تو ده ازش رفته بود، میخواست دل آتنا رو به دست بیاره. بلکه آتنا راضی بشه ناهید و به عقد شهباز در بیارن. چه خیالات خامی داشت زنمو. تازه زنمو میگفت ناهید که عروس اون خونه بشه و وارث اون ثروت رو به دنیا بیاره، واسه همه عزیز میشه و زندگیش از این رو به اون رو میشه. میدونست با زمزمه هایی که تو ده پیچیده، محال کسی از اهالی ده ناهیدو بخواد. همون چند باری که پاپیچ جواد شده بودن و مادرش باعث شده بود جواد بزنه به سیم آخر و حرف رسوایی ناهید رو بندازه سر زبون پیر و جوون اون ده. گوشم رو به در چسبونده بودم و سعی می‌کردم از صداهای بلند و آرومی که به گوشم می‌رسید چیزی دستگیرم بشه. از طرفی می‌دونستم ضربه‌ای که زدم اونقدر محکم نبوده که بلایی سر بچه بیاد. اما خب بازم میترسیدم بلایی سر بچه بیاد و کاسه کوزه ها سر من شکسته بشه. صدای رفت و آمدها به گوشم میرسید. چند باری صدای باز و بسته شدن در به گوش رسیده بود و صدای غرغر کردنای زنمو. اما چیزی دستگیرم نشده بود. در نهایت طرفای ظهر بود که صدای سلام بلند ابراهیم به گوشم رسید. عادت نداشت سر ظهر برگرده. احتمالاً به خاطر اتفاق صبح برگشته بود. اتفاقی که حتی شرمم میشد بهش فکر کنم. ننه نعیمه کجاست؟ حالش خوبه؟ صدای بلند زنمو به گوشم رسید. بله که خوبه. شازده خانم تمرگیده تو اتاقش. حالش از من و تو هم بهتره. بیا ببین چی به سر این دختر بیچاره آورده. 2 روز بهش خندیدی هار شده. یه جوری حمله کرده به آتنا و کتهش زده که دختر بیچاره داره از دست میره. اگه بلایی سر خودش و این بچه بیاد، جواب خانواده‌ش رو چی بدیم ابراهیم؟ میدونی که هست و نیستمون رو یکی میکنن. ببین من و ابراهیم، این دختره رو تو پروش کردی. تو باعث شدی انقدر وقیح بشه که به زن آبستنت حمله کنه. اون زن بیچاره از درد نداره حرف بزنه. بیا یه سر ببینش تا دلش گرم بشه. انتظار داشتم ابراهیم برخلاف گفته زنمو اول بیا سراغ من. بیاد راست و دروغ حرفای مادرش رو از من بپرسه. اما برخلاف انتظارم هیچ خبری از ابراهیم نشد. مطمئن بودم رفته سراغ آتنا. واسه همین امید و پریشون حال روی زمین نشستم. لحظه ها به کندی می گذشت. انگار 1 سال طول کشید تا بالاخره ابراهیم اومد سراغم. مهربونای من، خیلی خوشحالم که تا اینجا یه داستان نعیمه همراه هم شدید. عزیزای دلم، اگر از شنیدن داستان‌های کانال جادوی داستان با سحر لذت میبرید اما هنوز کانال خودتون رو سابسکرایب نکردید، کمی صبر میکنیم تا دکمه سابسکرایب رو بزنید. حالا بریم و با هم ادامه داستان رو بشنویم. با اخمایی در هم و چهره غرق در فکر سلام آرومی کردم و نگاش کردم. چنگی به موهاش زد و با صدای ضعیفی گفت کتکش زدی؟ دندونامو به هم فشردم. پس باور کرده بود. واسه همین گفتم از خودم دفاع کردم. اول اون حمله کرد. شاکی شد. با دلخوری نگام کرد و گفت آبستن نعیمه. میفهمی؟ تو واقعا به زن آبستن حمله کردی؟ نگفتی بچهش طوریش میشه؟ دندونامو به هم فشار دادم تا گریم نگیره. از سر حرص مشتی به شونه ابراهیم کوبیدم و گفتم برو بیرون. برو کنار زن آبستنت باش. یه وقت طوریش نشه. نعیمه خرکی اصلا. ابراهیم اما هیچ جا نرفت و نزدیکم اومد و کلافه گفت قابل میگه شاید بچهش بیفته. همش هم به خاطر ضربه‌ای بوده که تو بهش زدی. یهو هول ورم داشت. اما خودمو نباختم و گفتم خودش باعث شد. خودش اومد تو اتاق منو تهدید کرد. بهم حمله کرد. موهامو کشید. من فقط خواستم از خودم جداش کنم. ابراهیم بی حرف پاکتی از جیبش در آورد و گرفت سمتم. یه پاکت کوچیک آجیل و یه پاکت دیگه کمی شیرینی مربایی. با صدای ضعیفی گفت رنگ به صورت نداری. اینا رو بخور یکم بهتر میشی. با عصبانیت پاکت رو پرت کردم زمین. برو بیرون ابراهیم. برو پیش زنت. واسه اون آجیل و شیرینی ببر. یه وقت بچهش طوریش نشه. و بازوشو گرفتم و به زور هلش دادم سمت در. برو دل اونو به دست بیار.
با من بدبخت و بیکس و کار چی کار داری؟ و دوباره هلش دادم. خودش هم مقاومتی نکرد و بیرون رفت. در که بسته شد توانم را از دست دادم و زدم زیر گریه. ازش بیزار بودم. این جمله رو 1000 بار تو دلم تکرار کرده بودم تا باورم بشه عشقی بین من و ابراهیم وجود نداره. اما اتفاقی که صبح اون روز افتاده بود باعث میشد دست و بالم بسته بشه و مجبور شم به انتظار تولد اون بچه و برگردوندنش به شهر و عقد دائما با ابراهیم بمونم. صنمو ادعا می‌کرد آتنا حالش بده و افتاده به اون ریزی. اما صدای خنده‌ای که پیچیده بود تو حیاط چیز دیگه ای میگفت. نیم ساعتی بود ابراهیم رفته بود تو اتاقش و مدام صدای خنده‌های بلند آتنا میومد و قلب من داشت مچاله میشد. صنمو هم میرفت و میومد و واسه من چشم و ابرو نازک میکرد که یعنی ببین تو نباشی اینا خیلی با هم خوبن. تهشم فهمیدم آتنا نه مشکلی واسش پیش اومده بوده نه حالش بد بوده. هرچی که بوده واسه کشوندن ابراهیم سمت خودش بوده. اینا رو خودش با وقاحت واسم تعریف کرد. وقتی داشتم گوشه ی حیاط لباسای خودم رو میشستم اومد و بالا سرم وایساد. دستشو به شکمش گرفته بود و لبخند از لبش دور نمیشد. ایستاد کنارم و 2 تا لباسی رو یه بلوز انداخت کنار دستم و با غرور گفت اینا رو هم واسم بشور. جوابشو ندادم. محال بود دست به لباساش بزنم. من بعد از اون همه کلفتی و نوکری زنمو تهش آدم بده شده بودم و کسی چشم دیدنمو نداشت. بعد خانوم دست به سیاه و سفید نمیزد و همه دوستش داشتن. واسه همین تصمیم گرفته بودم منم بشم یکی این آتنا. نه به پخت و پس کار داشتم نه به عادت همیشه لباسا رو میشستم. هرچی هم زنمو حرفارم میکرد و گاهی نیشگونای سفتی ازم میگرفت بازم حرف به گوشم نمیرفت. انگار دیگه از هیچ کسی ترس نداشتم. آتنا سرخوش لبه ی حوض نشست و با خنده گفت دیدی بیچاره؟ دیدی با یه ناز و اشوه چطور ابراهیمو کشوندم سمت خودم؟ پوزخندی زدم و گفتم جز ناز و اشوه اومدن کار دیگه ای هم بلدی؟ هنوز یادم نرفته وقتی با اسد می اومدی تو این خونه چطور صدات میپیچی تو خونه. منتها اینو یادت نره ابراهیم این اسد بی اراده و چه شرو نیست که با 2 تا ناز و اشوه پاش به تخت خوابت باز بشه. خندید. مشخص بود خندش از سر حرصه. صورتش هم قرمز شده بود و دستشو مشت کرده بود تا جلوی خشمش رو بگیره. بشین و تماشا کن روزی که پاشو به اتاقم باز کنم. تو هم عین کپ سرتو بکن زیر برف و خیال کن میتونی در برابر من شانسی واسه بودن کنار ابراهیم داشته باشی. من فقط با یه دروغ و به رحم آوردن دلش نصف روز پیش خودم نگهش داشتم. ببین وقتی این بچه به دنیا اومد چه کارا که نمی‌کنم. آب تشت خالی کردم و از جا بلند شدم. بلکدی به لباسای کثیفش زدم و خونسرد گفتم اینجا خبری از نوکر و کلفت نیست دختر جون. کارای شخصی تو خودت انجام بده. یا اگر خیلی زورت میاد لباستو بده مادر جونت یا ناهید جونت. مطمئن باش اونقدری لازمت دارن که واسه شستن لباس زیرت با هم دعوا کنن. با تعجبی که سعی در مخفی کردنش داشت گفت اونا چرا باید منو لازم داشته باشن؟ چیه؟ حسودیت شده تونستم دلشونو به دست بیارم. با پوزخند به سمتش برگشتم. بهت نمیاد انقدر کنزه باشی. چطور ممکنه زنمویی که چشم دیدنتو نداشت یهو انقدر شیفتت بشه؟ اونم زنی که هنوز شک داره بچه‌ای توی شکمت نوه خودش باشه. اینو که گفتم کمی بهش نزدیک شدم. تازه فهمیده بودم چطور میشه با حرف یکی رو آزار داد و به مرز جنون رسون. دور و بر پاییدم کسی نباشه و صدامو آوردم پایین و گفتم ناهید رسوایی به بار آورده. عین خودت. اصلا بی خود نیست که از تو خوشش اومده چون لنگه حمید. حالا هم صنمو سعی داره دل عروسه به قول خودش هر جایشو به دست بیاره تا بتونه ناهید و شوهر بده. با صدای ضعیفی گفت چرند نگو واسه خودت. شوهر دادن ناهید چه ربطی به من داره؟ خنده موزیانه‌ای کردم و گفتم ربط داره دیگه. اینا فهمیدن زن داداشت حامله نمیشه و رابطش رو برادرت خوب نیست. واسه همین میخوان تو رو مجاب کنن که برادر تو راضی کنی ناهید و عقد کنه. به خیالشون بعد از عقد و آبستن شدن ناهید و به دنیا اومدن یه پسر کاکرسری ناهید میشه عزیز اون طایفه و زن داداشت از دور خارج میشه. ما تو مبهوت مونده بود. حقم داشت. حتی تو خیالاتم به ذهنش خطور نمی‌کرد که این مادر و دختر همچین نقشه‌ای داشته باشن. سرخوش از گفتن حقیقت مشغول رو بند انداختن لباسام شدم. آتنا هم چند دقیقه اونجا نشست و بعد لباساشو برداشت و با قدم‌های کوتاه برگشت و نشیمن. وقتی رفت تازه هول افتاد به دلم که اگر بره و حرفی بزنم و بزنه چی؟
اون وقت صنمو به جون من میافتاد و معلوم نبود چه بلایی سرم می آورد. اما آتنا سکوت کرده بود. نه اون روز بلکه روزهای بعدم سکوت کرده بود. کمتر با صنمو و ناهید حرف میزد و بیشتر اوقات تو اتاقش بود. صنمو هم به هر دری میزد تا دل این دختر رو به دست بیاره و ناهید و پیشش عزیز کنه. اما انگار به در بسته میخورد. خبر نداشت من چه دسته گلی به آب داده بودم. حالم بهتر شده بود انگار. همین که صنمو به هدفش نمیرسید باعث خوشحالی من میشد. روزها از پی هم میگذشت و ابراهیم به شدت منتظر خبر قبولیش تو دانشگاه بود. یادم اون روز صبح زود رفته بود شهر و قول داده بود تا ظهر با خبر خوش برگرده. دل تو دلم نبود و مدام دعا میکردم بهترین رشته قبول بشه و به چیزی که دلش میخواد برسه. آتنا هم با غرور لب حوض نشسته بود به قصد هواخوری. منم از سر دلهره‌ای که داشتم به عادت همیشه افتاده بودم به جون خونه و داشتم مطبخ و زیر و رو میکردم. آتنا کمی آب به صورتش زد و با تمسخر گفت: نعیمه، تو باید الان دعا کنی ابراهیم جای قبول نشه. قابلمه‌های رویی رو روی زمین گذاشتم و با حرص گفتم: اون وقت چرا باید همچین دعایی بکنم؟ من از خدام ابراهیم به مراد دلش برسه، چون دیدم چقدر زحمت کشیده. خیره شد تو چشمام و گفت: فکر کردی ابراهیم جای قبول بشه بعدش اصلا تو رو آدم حساب میکنه؟ یکم فکر کن. اصلا تو رشته پزشکی قبول بشه و بخواد بره شهر دیگه، به نظر دست کی رو میگیره با خودش میبره؟ دست منی که دیپلم دارم و حتی میتونم سال بعد کنکور بدم رو، یا دست تویی که حتی بلد نیستی اسم تو بنویسی؟ نگاهی به سرتاپاش انداختم و با طعنه گفتم: واقعا فکر کردی ابراهیم تو رو با خودش میبره؟ یه زن با شکم بالا اومده که به حساب خودش بچه برادر شوهرش رو به شکم داره؟ وای آتنا، من جای تو بودم از شدت شرم و حیا حتی روم نمیشد سرم و بالا بگیرم و تو صورت کسی نگاه کنم. آتنا یهو سرخ شد و با خشم نگام کرد. سرخوش از کاری بودن حرفم سرم و گرم کارم کردم. هر چند ته دلم میترسیدم حرف آتنا درست از آب در بیاد و ابراهیم اونو همراه خودش ببره. سر ظهر بود و زنم و آبگوشت بار گذاشته بود وقتی سر و کله ابراهیم پیدا شد. چند دقیقه ای میشد که آتنا به بهونه خستگی راهی اتاق شده بود و من فقط منتظر تو حیاط نشسته بودم. در حیاط که باز شد با شوق جلو رفتم. ابراهیم بود، با اخمایی در هم و سری پایین. نگران نزدیک شدم و گفتم: ابراهیم، چی شد؟ قبول شدی؟ سکوتش رو که دیدم نزدیکتر شدم. روبروش که قرار گرفتم سرش رو بالا گرفت و با هیجان خندید. محکم بغلم گرفت و یه دور چرخوندم و فریاد زد: قبول شدم نعیمه، قبول شدم. صدای پرخشم زنم و باعث توقف ابراهیم شد. سری منو زمین گذاشت و با شوق گفت: قبول شدم ننه، پزشکی اونم تهرون. زنم با حرص گفت: خیلی خوب، چرا هوار میکشی؟ با این دختره چی کار داری؟ نمیبینی آتنا حالش خوب نیست؟ از پشت پنجره داره نگاتون میکنه. میدونی چه حالی میشه وقتی شما رو اینجوری میبینه؟ ابراهیم بی‌محابا دست دور کمرم حلقه کرد و منو چسبون به خودش و بوسه‌ای به سرم زد و گفت: ننه، قول داده بودی. قول دادی هر وقت کنکور قبول شدم خطبه محرمیت موقت ما رو باطل کنید و اجازه بدید نعیمه رو عقد دائم کنم. خجالت زده سرمو پایین انداختم که زنمو با نفرت گفت: اون موقعی که این قولو بهت داده بودم تو زن نداشتی. میفهمی؟ این دختر بیچاره به امید تو از کاخ بزرگ پدریش دل کنده و اومده اینجا موندگار شده. تو این لونه موشی که قد سالن خونه آقاش هم نمیشه. دختر تحصیلات داره. همه چی تمومه. اینا با شاه و درباریون رفت و آمد دارن. تک دامادشون که بشی نون تو روغن پسر یکم عقل. ابراهیم با اعتراض گفت: زیر حرفت نزننه. روز اول گفتی بخون دانشگاه قبول شو. هر کی رو میخوای عقد کن و با خودت ببر. تموم شب و روزایی که شما خواب بودی و من درس میخوندم فقط به همین دلیل بود که بتونم به مراد دلم برسم. من اگر درس خوندم به خاطر نعیمه بوده، چون میخواستم از اینجا ببرمش، چون نمیخواستم بیشتر از این بهش ظلم کنید. الانم واسم مهم نیست اون دختر چه احساسی داره. گندی که یکی دیگه بالا آورده رو گردن گرفتم و آبروتون رو خریدم. همون موقع هم بهت گفتم آسمون به زمین برسه دست من به این دختره نمیخوره. اینا رو گفت و محکم‌تر بغلم گرفت. تمام تنم میلرزید، اما دلم گرم بود به حمایت قوی ابراهیم. زنم دندوناشو به هم فشرد و نیم نگاهی به آتنا که از پشت پنجره داشت با گریه نگامون میکرد انداخت و قدمی به جلو برداشت. ساکت شو ابراهیم.
این دختر آبستنه. اگر از قصه توریش بشه، میدونی که 100 تا صاحب پیدا میکنه و دمار از روزگارمون در میارن. فکر کردی این دختر بی کس و کاره و اجازه میدن هر جور تو دوست داری باهاش رفتار کنی؟ ابراهیم خواسته اعتراضی کنه که کسی در خونه رو زد. مؤدب ازش فاصله گرفتم تا بره و در رو باز کنه. زنمو بلا فاصله بعد از رفتنش نزدیکم شد و نیشگون سفته از بازوم گرفت و زیر گوشم غرید: دمار از روزگار در میارم فتنه. حالا بشین و ببین. در که باز شد انتظار دیدن هر کسی رو داشتم به جز پدر آتنا. با دیدن چهره جدی و اخمای گره خوردش یهو ترس عجیبی افتاد به جونم. زنمو با چاپلوسی جلو رفت و تعارف کرد تا پدر آتنا بیاد داخل. پدر آتنا با غرور قدمی به داخل گذاشت. در برابر تعارف زنمو برای رفتن به نشیمن اما مخالفت کرد و روی تخت چوبی زوار در رفته زیر درخت گردو نشست. ابراهیمم انگار هول ورش داشته بود از دیدن مردی که به ظاهر پدرزنش بود. زنمو اشاره‌ای به من کرد تا بساط پذیرایی رو حاضر کنم و بعد رو به پدر آتنا گفت: خوش اومدید آقا. صفا آوردید. الان میگم آتنا جان هم بیان. اتفاقا خیلی دلتنگ شما بودن. اسم شما از سر زبون این دختر نمیافته. بس که بهتون علاقه داره. ماشاءالله به تربیت شما. دخترتون واقعا همه چی تمومه. خانوم، هنرمند، با سواد. حرف زنمو با اشاره دست پدر آتنا نصفمون. با هول و بلا رفتم تو مطبخ و پنجره کوچیکشو باز کردم. به امید اینکه صداشون به گوشم برسه. که پدر آتنا با جدیت گفت: نیازی به تعریف و تمجیدای بی خودی نیست خانم. من خودم خوب میدونم دخترم خطا و اشتباهات زیادی کرده. امروزم اگر اومدم اینجا به این دلیل اومدم که بدونید تحت هر شرایطی من پشت دخترمو خالی نمی‌کنم. آتنا تنها دختر منه و در حال حاضر آرزوی جز خوشبخت شدنش ندارم. با نگرانی استکانا رو تو سینی گذاشتم که زنمو با تملق گفت: البته که همینطوره. هر پدر و مادری آرزوی جز خوشبختی بچه‌هاشون ندارن. کمی سرک کشیدم بلکه بتونم ببینمشون. پدر آتنا رو کرد به ابراهیم و گفت: شنیدم دانشگاه قبول شدی جوان. البته چند روزی هست با خبر شدم. منتها کمی مشغله داشتم و فرصت نکردم زودتر بیام. ابراهیم با تعجب گفت: اما نتیجه ها امروز اومده آقا. مرد با تمسخر خندید. برای شما بله. برای شما امروز اومده. اما من چند روزی هست با خبر شدم که دامادم پزشکی تهران قبول شده. این چند روزم بیکار نبودم. خونه ای که اون اطراف داشتم رو واسه‌تون آماده کردم. خدمم رو هم فرستادم اونجا رو عین دسته گل مرتب کنن. جهیزیه آتنا رو هم فرستادم بچینن. خونه رو به نام آتنا میزنم. یکی از خدمه رو هم میفرستم واسه کارای خونه. چون آتنا جان عادت پخت و پز و انجام کارای خونه نداره. زانوهام سوز شد و روی زمین افتادم. در واقع فرق بین من و آتنا همین بود. اون یه حامی قوی و ثروتمند داشت در حالی که من فقط به عشق ابراهیم تکیه کرده بودم. ابراهیم با صدای ضعیفی که به زور میشنیدم گفت: شما خیلی لطف کردید آقا. منتها من ترجیح میدم برم خوابگاه. اینجوری راحت ترم. صدای جدی مرد حتی تن منی که ازش دور بودم رو هم میلرزون. چه خوابگاهی جوون؟ تو داماد منی. اینو نصف تهرون میدونن. واسه من زشته که دامادم بره خوابگاه در حالی که 10 تا خونه تو سطح شهر دارم. زنم و خودشو انداخت وسط. بله آقا، شما درست میفرمایید. ابراهیم فقط خواسته تعارف کنه. وگرنه که از خودش باشه توی خونه ی همه چی تموم کنار زنش باشه. پدر آتنا از جا بلند شد. پیپش رو از توی جیب کتش در آورد و روشنش کرد. نزدیک ابراهیم شد و با کلامی که بوی تهدید میداد گفت: مهربونای من، به نظر شما ابراهیم در برابر وعده و ایدای پدر آتنا سست میشه و قید نعیمه رو میزنه یا پای عشقش میمونه؟ نظرات قشنگتون رو توی کامنت ها میبینم و میخونم. ممنون از اینکه همیشه همراه همید و قوت قلبم. دوستتون دارم.